کی گفته پول خوشبختی نمیاره؟ هر کی میگه پول خوشبختی نمیاره پولشو بده به من، خودش بره خوشبخت زندگی کنه. این عادی سازی فقر تو مملکت ما. پول خوشبختی میاره، خوبم خوشبختی میاره. چون نمیتونن به راحتی پول در بیارن میگن پول خوشبختی نمیاره. اتفاقا پول خوشبختی میاره، پول سلامتی میاره، پول مرده رو زنده میکنه. پول رو بذار رو سنگ، سنگ رو آب میکنه. هر جا که پول هست خوشبختی هست، خیر و برکت هست، فراوانی هست، خدا هم هست. هر جا هم که پول نیست بدبختی هست، بیچارگی هست و هزار جور داستان دیگه. من قبول دارم که سلامتی خوشبختیه، خانواده خوشبختیه، اما اگه پول نداشته باشی همون خانوادت هم توی رنج زندگی میکنن، سلامتیت هم به خطر میفته. برو باشگاه ببین کی بدون شهریه رات میده که تمرین کنی. خوشبختی عوامل زیادی داره، اما یکی از مهمتریناش پوله. نذار با باورهای غلط تو رو بدبخت و بیچاره کنن. اینطوری تنبلی تو توجیه نکن.